سلام، روز بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوایم در مورد نحوه مصرف قطره آهن در شیرخواران صحبت بکنیم. برای کلیه شیرخوارانی که با وزن طبیعی متولد بشن، اما از کودکانی که شیر مادر میخورن یا شیر خشکخوار هستن، قطره آهن از پایان 6 ماهگی یا همزمان با شروع تغذیه تکمیلی تا پایان 24 ماهگی به میزان روزانه حداکثر 15 میلی گرم آهن المنتان استفاده میشه. در صورتی که به دلیل اختلال رشد یا حالا مشکل خاصی تغذیه تکمیلی بین 4 تا 6 ماهگی شروع بشه، قطره آهن هم همزمان با تغذیه تکمیلی شروع میشه. برای همه کودکان نارس و کودکانی که وزن اونها هنگام تولد کمتر از 2500 باشه، از زمانی که وزنشون 2 برابر بشه یا از 2 ماهگی، هر کدوم که زودتر باشه، قطره آهن رو شروع میکنیم. به مادران توصیه میشه قطره آهن رو بین 2 وعده شیردهی در عقب دهان شیرخوار بچکونن و بعدش هم مقداری آب بهش بخورونن که از تیره شدن رنگ دندون جلوگیری بکنه. به مادران یادآوری میشه که قطره آهن رو به طور طبیعی میتونه موجب تیره شدن مدفوع بشه که جای نگرانی نداره. مواد غذایی حاوی ویتامین C مثل میوه ها، آب میوه های خونگی و تازه میتونن جذب آهن رو افزایش بدن که این البته متناسب با سن کودک هست استفادهش. تجویز روزانه ویتامین A از روز 15 تولد هستش که اون هم روزانه 1 cc انجام میشه و با استفاده از قطره چکون ها صورت میگیره که تا 6 ماهگی فقط عاده نیاز هست و با شروع تغذیه تکمیلی و آهن هم قطره آهن و هم قطره عاده مورد استفاده قرار میگیره. حالا تفاوت سلیقه ها این که آهن خارجی استفاده بشه یا آهن ایرانی خیلی فرقی نمیکنه، فقط ممکنه که آهن ایرانی به خاطر خاصیتی که داره ممکنه حالا موجب تیره شدن رنگ دندون ها بشه، به خاطر اون حالت المنتالش که داره، که توصیه میشه که بعد از دادن اون حتما دندون ها با آب شسته بشه و این مقداری آب به کودک داده بشه، خورده بشه. آهن‌های خارجی حالا با برندهای مختلف و اسامی مختلف در بازار موجود هستش، فقط باید دقت بشه که 14 تا 15 میلی گرم آهن روزانه کودک رو تأمین بکنه، وگرنه هیچ فرق خاصی در جذب و حالا سوخت و ساز با هم دیگه نخواهند داشت. فقط باید دقت بکنید روی جعبه داروتون که 14 میلی گرم رو داشته باشه. اگر 7 میلی گرم باشه باید به صورت 2 برابر بدید این مقدار رو. امیدوارم که این موضوع براتون مفید واقع شده باشه. روز و روزگارتون خوش.